برای هر بافت مو باید چند بسته موهای 2 سرباز تهیه کنم تا بتونم اون بافت رو به بهترین شکل ممکن اجرا بکنم. تا انتهای این ویدیو همراه من باش تا پاسخ این سوالت رو به طور کامل و دقیق دریافت کنی. بزرگترین چالش بافتکارهای تازه کار و اونایی که میخوان برای دفعات اول یک بافت رو روی سر مشتری انجام بدن اینه که نمیدونن برای هر بافت مو باید چند بسته موهای 2 سرباز تهیه بکنن تا اون بافت رو به بهترین شکل ممکن اجرا بکنن. توی این ویدیو میخوام به طور کامل این مطلب رو براتون باز بکنم که شما باید چه معیارهایی داشته باشید که به طور دقیق مشخص کنید که برای هر بافت به چند بسته موهای 2 سرباز احتیاج دارید. البته یک سری از بافت‌ها رو هم براتون لیست کردم به طور پیشنهادی و میزان مویی رو هم که برای انجام اون بافت به بهترین شکل احتیاج دارید به طور حدودی براتون آماده کردم تا دیگه انجام یک سری از بافت‌ها یک مقدار براتون راحت‌تر باشه و بعد از اون دیگه طبق تجربه‌ای که به دست میارید خودتون میدونید که چقدر مو تهیه بکنید یا به مشتریتون بگید که چقدر مو با چه جنسی و چقدر حجمی رو تهیه بکنه. پس تا انتهای این ویدیو همراه من باش تا این نکته طلایی تو بافت مو رو یاد بگیرید. خب برای اینکه مشخص کنید برای هر بافت مو شما به چه مقدار موهای 2 سرباز احتیاج دارید باید یک سری معیارها رو بشناسید. اولین معیاری که میخوام بهتون بگم حتما باید در نظر بگیرید اینه که مشتریتون میخواد بافتش رو با موهای نیم پوش بزنه یا موهای تمام پوش. ببینید الان من توی دستم یک بسته موهای تمام پوش 165 گرمی دارم و یک بسته موهای نیم پوش 165 گرمی و چون قبلا طبق تکنیکایی که بهتون توضیح دادم این مو رو نصفش کردم، این مو رو هم به حالت نصف شده توی دستم نگه داشتم تا تفاوتی بین حالت این دوتا مو نباشه. اما همونطوری که میبینید حجم موهای تمام پوش من خیلی خیلی بیشتر از موهای نیم پوشه. پس شما باید بدونید که زمانی که یک بافت ثابت رو بخواید با موهای تمام پوش بزنید به تعداد بسته موهای کمتری احتیاج دارید نسبت به زمانی که بخواید همون بافت رو با موهای نیم پوش بزنید. نکته دومی که باید خیلی بهش دقت کنید و توی میزان مصرف موهاتون تأثیر مستقیم داره جنس و حالت موهای خود مشتریه. حالا یعنی چی؟ تصور کنید شما 2 مشتری دارید که میخواید برای هر دوشون بافت هلندی فول کاور بزنید. حالا یکی از این مشتری ها موهای لخت و تار نازکی داره اما مشتری دوم تار موهاش ضخیمه و موهاش وز و فره. حالا در اون صورت شما برای کدوم مشتری موهای کمتری استفاده میکنید؟ قطعاً مشتری که تار موهاش نازکه و لخته. پس اگر مشتری شما تار موهاش ضخیم باشه و موهاش زبر و وز باشه برای اینکه بخواید اون موها رو کاور کنید و به نوعی بافت فول کاور بزنید به حجم بیشتری از موهای 2 سرباز احتیاج دارید نسبت به زمانی که مشتریتون موهای لختی داره. پس حتما موقع مشاوره دادن به مشتری جنس موهاش و قد موهاش رو در نظر بگیرید. سومین نکته برای زمانیه که شما به مشتریتون میگید تا خودش موهاش رو تهیه بکنه و مثلا بهش میگید برای بافت مکزیکی 4 بسته موهای 2 سرباز بخر. اینجا باید یه نکته رو در نظر بگیرید که قد و حجم موهایی که مشتریتون تهیه میکنه با موهایی که شما توی سالنتون دارید و مد نظر شماست یکی باشه. همونطوری که میدونید موهای 2 سرباز توی بازار توی قد و حجم‌های متفاوتی به فروش میرسه. حالا اگر چیزی که شما میگید و معیاری که شما مد نظرتونه مثلا یک موی 1 متری با وزن 165 گرم باشه اما مشتری شما بره 4 بسته موهای 70 سانتی مثلا با وزن 80 گرم تهیه بکنه. در اون صورت وقتی وارد سالن میشه شما متوجه میشید که چقدر موهاش کمه. پس یادتون باشه زمانی که میخواید به مشتری یا حتی به هنرجوهاتون تعداد بسته موها رو بگید که تهیه بکنن حتما باید وزن و قد موها رو بهشون ذکر بکنید و بگید مثلا 3 بسته یا 4 بسته موهای تمام پوش قد 100 سانت با وزن 165 گرم. اینجوری اگر مشتری شما موهای با وزن بیشتر پیدا کرد تعداد بسته کمتری بخره و اگر موهایی با وزن و قد کمتر پیدا کرد تعداد بسته
بیشتری بخره تا به معیاری که شما بهش دادید نزدیک بشه. قبل از اینکه آخرین نکته رو بخوام بهتون بگم، اگر تا اینجای ویدیو این آموزش براتون مفید بود، خوشحال میشم با لایکی که زیر ویدیو میزنی از کانالم حمایت کنی و اگر که این کانال رو سابسکرایب نداری، حتما سابسکرایب بکن تا آموزش‌های بعدی رو از دست ندی. اما آخرین نکته و مهمترین نکته اینه که شما برای یک بافت از موهای ایزی برید یا اون تکنیک دگرده‌ای که من بهتون آموزش دادم استفاده می‌کنید یا تصمیم دارید موها رو به صورت ساده روی سر مشتری نصب کنید. من هم برای موهای نیم پوش و هم برای موهای تمام پوش تکنیکایی رو بهتون آموزش دادم که به راحتی میتونید حجم موهاتون رو خیلی خیلی بیشتر تا 2 برابر زیاد بکنید که در اون صورت شما به تعداد بسته موهای کمتری احتیاج خواهید داشت نسبت به زمانی که بخواید همون بافت رو با موهای ساده بزنید. اگر هم ندیدید این ویدیوها رو و نمیدونید که منظور من چه نوع تکنیکی هست، حتما ویدیوهایی که لینکش رو این بالا میذارم و توی دیسکریپشن هم میذارم ببینید، چون توی اون ویدیوها هم برای موهای تمام پوش و هم برای موهای نیم پوش بهتون آموزش دادم که چطوری حجم پایین موها رو کم کنید، یعنی موهاتون رو دگرده و ایزی برید کنید بدون اینکه کوچکترین رو ریزی داشته باشید و به تبع حجم بالای موهاتون بیشتر میشه و توی خیلی از بافت‌ها میتونید با مقدار کمتری از موهای 2 سرباز اون بافت رو انجام بدید و این صرفی اقتصادی خیلی به نفع مشتریتون خواهد بود. حالا در ادامه ویدیو همراه من باشید تا برای یک سری از بافت‌های پرکاربرد میزان مصرف موهاش رو بهتون بگم تا به صورت حدودی بدونید که برای هر بافت به چند بسته موهای 2 سرباز احتیاج دارید. خب اولین بافت که فوق‌العاده هم بافت پرطرفداری بافت هلندی فول کاور که شما برای زدن این بافت حدوداً به یک بسته موهای 2 سرباز تمام پوش با قد 100 سانت و وزن 165 گرم احتیاج دارید و به راحتی میتونید با همین یک بسته بافتتون رو به طور فول کاور انجام بدید. دومین بافت که فوق‌العاده بافت پرطرفداری بافت کوینه. یادتون باشه شما برای انجام بافت کوین به حداقل یک بسته تا 1.5 بسته موهای نیم پوش احتیاج دارید. حالا معمولاً موهای نیم پوشی که توی بازاره با وزن 100 گرم و قد 80 سانت به فروش میرسه. البته این تعداد بسته‌ای که دارم بهتون میگم برای زمانیه که شما موهاتون رو دگرده کرده باشید به همون روش‌هایی که بهتون توضیح دادم. بافت بعدی بافت دندونموشیه. بافت دندونموشی هم تقریبا مثل بافت کوینه، یعنی شما برای کاور کردنش باید حداقل یک بسته تا 1.5 بسته موهای نیم پوش داشته باشید. البته اگر میخواید این دوتا بافت رو با موهای تمام پوش بزنید و بعد قسمت باز موهاتون رو اتو کشی بکنید، میتونید یک مقدار حجم موهاتون رو کمتر کنید، چون موهای تمام پوش کاور بهتری بهتون میده. بافت بعدی که فوق‌العاده بافت پرطرفداری هم هست بافت آفروه. قبلا من توی ساخت شاخه‌های آفرویی رو بهتون توضیح دادم. برای ساخت آفرو ما اصلاً به بسته کاری نداریم که یک بسته 2 بسته، چون این بسته ها توی وزن‌های متفاوتی به فروش میرسه و ما اصلاً نمیدونیم که وزن هر بسته چقدره. اما این نکته رو یادتون باشه شما برای یک آفروی خوب و با کیفیت حداقل به 300 گرم موهای آفرو احتیاج دارید که روی سر مشتریتون نصبش بکنید. پس حتما این نکته رو حواستون باشه. اما یکی از مهمترین بافتا که میدونم سوال خیلی هاتونم هست اکستنشن بافته. ببینید دخترها، اکستنشن بافت حالتهای مختلف داره، لایت، قد و حجم که خیلی متفاوته. اما چون ما همیشه با موهای نیم پوش این کار رو انجام میدیم، اگر مشتری شما میخواید لایت انجام بده، شما میتونید با حتی یک نصف بسته همون لایت رو انجام بدید تا یک بسته، چون لایت خیلی متفاوته. یه لایت پر میخواد، یه لایت متوسط میخواد و این خیلی توی میزان مصرف موها تأثیر داره. پس اینو در نظر بگیرید که اگر مشتری شما لایت خواست، میتونید بین نیم تا یک بسته لایتش رو انجام بدید. اما اگر خواست قد و حجم به موهاش بده، اینجا دیگه شما باید از یک بسته تا 1.5 بسته از موهای نیم پوش رو براش استفاده بکنید تا بتونید یه قد و حجم خیلی عالی به موهاش بدید. اما اگر فقط میخواد حجم موهاش رو زیاد کنه، اونجا هم باز مثل لایت
متفاوته اینکه چقدر میخواد به موهاش حجم بده. اما معمولا با یک نصف بسته یا نهایتاً دیگه اگر خیلی موهای مشتریتون کم پشته و دوست داره خیلی موهاش پرپشت بشه، از یک نصف بسته تا نهایتاً یک بسته برای حجم دادن به موهاش کفایت میکنه. اما بافت بعدی که اونم جدیداً داره خیلی ترند میشه، بافت آفرو روسیه. دخترها، آفرو روسی به طور شاخه‌های آماده، حالا یا از بیرون میتونین تهیه کنید یا خودتون آماده کنید. این شاخه‌های آماده روی سر مشتری نصب میشه. برای اینکه یک سر رو به طور استاندارد انجام بدیم باید 60 شاخه داشته باشید. اگر از بیرون بخواید تهیه کنید معمولاً هر بستش 30 تا داخلشه. یعنی شما برای اینکه یک سر رو بتونید خوب نصب بکنید و به طور کامل اون آفرو روسی رو تمیز روی سر نصب بکنید باید 2 بسته از آفرو روسی تهیه بکنید. اما بریم سراغ بافت‌های پرطرفدار این روزا، یعنی بافت برزیلی، مکزیکی و جامبو. ببینید دخترها، برای بافت‌های برزیلی مکزیکی که معمولاً میزان مصرف موهاش خیلی با هم متفاوت نیست، شما باید حداقل 3 بسته مو داشته باشید. حتی این 3 بسته‌ای که دارم بهتون میگم با اون تکنیک 2 برابر کردن حجم موهای تمام پوشه. یعنی شما حتی اگر موهای تمام پوشتون رو هم 2 برابر میکنید بهتره که 3 بسته مو رو حداقل تهیه بکنید تا بتونید یک بافت عالی و با کیفیت تحویل مشتریتون بدید. و برای بافت جامبو حداقل مشتری شما باید 4 بسته مو داشته باشه. حالا دلیلش چیه؟ ممکنه بگید بافت جامبو که تعداد شاخه‌های کمتری روی سر داره چرا باید حجم موهاش بیشتر باشه؟ به این دلیل که بافت جامبو با حجم زیادی از موها زده میشه. یعنی درسته که تعداد اون شاخه‌ها کمتره اما حجم اون شاخه‌ها خیلی زیاده و ما برای اینکه به اون بزرگی بتونیم اون بافت رو انجام بدیم باید موهای 2 سرباز زیادی مصرف بکنیم. پس حداقل باید 4 بسته موهای 2 سرباز مشتریتون تهیه بکنه. اما یه نکته خیلی مهم بهتون بگم. ممکنه خیلی هاتون بگید من با 200 گرم هم موهای آفرو میزنم. من با 2 بسته هم بافت برزیلی مکزیکی میزنم. اینا همش حرفه. من کوینم رو با 1 بسته یا حتی کمتر از 1 بسته برای مشتری انجام میدم. دخترها، شما با هر تعداد بسته‌ای که بخواید میتونید برای مشتریتون بافت انجام بدید. اما این مقدار موهایی که من بهتون میگم یه مقدار استاندارد برای یک بافت با کیفیته. یک بافت عالی که مشتری با رضایت کامل به شما پول بده. یعنی شما وقتی یه آفروی بزنید که مشتریتون توی سرش خالی باشه، گره‌هاش مشخص باشه و خیلی سرش کم پشت باشه، نسبت به زمانی که یه آفروی خیلی خوب و با کیفیت و پرحجم به مشتریتون تحویل بدین خیلی تفاوته. پس این نکته رو یادتون باشه. این مقدار موهایی که من دارم بهتون میگم برای یک بافت با کیفیت و درجه 1، نه یک بافت ساده که لزوماً توش از موهای 2 سرباز استفاده شده باشه. خب ممنونم که تا انتهای این ویدیو همراه هم بودید. خوشحال میشم اگر این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایکش بکنید و برای دوستای بافتکارتون هم ارسالش بکنید. راستی یادتون نره که این کانال رو سابسکرایب کنید و گروه تلگراممون رو هم از دست ندید. حتما عضو گروه تلگراممون بشین. اونجا با هم رفع اشکال میکنیم و توضیحات کاملتر ویدیوها رو اونجا به دخترها میگم. مرسی از این که همراه هم بودید. مرسی از نگاه زیباتون.